دوستان به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم رابطه با توصیه‌هایی برای درمان معده درد و همینطور سوزش و سنگینی معده ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم با تماشای اون مطالب بسیاری یاد بگیرید، اون رو با دوستان و خویشاوندان خودتون سهیم بشید و همینطور فراموش نکنید که از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. درد معده یکی از دردهای طاقت فرساست که بسیاری از افراد در طول زندگی خود تجربه می کنند. سوزش و سنگینی معده، ترش کردن غذا، احساس ناراحتی و درد در ناحیه زیر سینه تا پایین شکم به عنوان درد معده در نظر گرفته میشه که بنا به دلایل مختلفی بروز میکنه. برای درمان درد معده در صورت عدم امکان دسترسی به پزشک میتونید توصیه‌های گیاهی و دارویی رو در خانه انجام بدید که در این ویدیو به تعدادی از این گیاهان دارویی اشاره میکنیم. اما قبل از بررسی گیاهان دارویی باید متذکر بشیم که نکات زیادی هستند که میتونیم در صورت رعایت کردن آنها از این مشکلات جلوگیری کنید. به عنوان مثال برای جلوگیری از بروز این مشکلات گوارش پرخوری نکنید و یا بین غذا صحبت نکنید. همچنین با عجله غذا نخورید و از غذاهای فست فود و غذاهای ساندویچی و سرخ شده دوری کنید. همینطور بین غذا مایعات زیاد مانند دوغ، نوشابه ننوشید. از مصرف غذاهای چرب اجتناب بکنید. همینطور گوشت قرمز مثل گوشت گاو مصرف نکنید. همینطور از مصرف بیش از حد قهوه، نوشابه‌های گازدار، چای، نسکافه خودداری کنید. همینطور مصرف زیاد شکلات باعث درد معده میشه. توجه کنید زمان خوردن وعده رو رعایت کنید. بعد از وعده غذایی توصیه میشه سیب میل کنید. همینطور خوردن میوه به درد معده کمک میکنه، به این صورت که میتونید میوه به رو به 4 قسمت تقسیم کنید و روی حرارت قرار بدید تا به صورت کبابی بشه. بعد از اینکه غذایتان را میل کردید یک تکه از این میوه را بخورید. همینطور میوه زارزالک هم برای افرادی که مشکل هضم دارند بسیار مفیده. کسانی که از مشکل معدودی رنج میبرند باید از خوردن غذاهای آبکی مثل سوپ، آش اجتناب بکنند. همینطور توجه کنید قبل و بعد از غذا کمی نمک بخورید. کمی نمک قبل و بعد از غذا میل کنید، زیرا خوردن نمک قبل از غذا اسید معده رو کاهش میده و مصرف نمک پس از غذا سبب هضم و ضد عفونی کردن غذا میشه. همینطور نوشیدن آب سیب برای درمان درد معده بسیار مفیده، چون که باعث کمتر شدن اسید معده شده و به کاهش درد معده کمک میکنه. همینطور 1 عدد سیب زمینی خام رو میتونید رنده بکنید و آب آن را به آرامی به مقدار نصف استکان بنوشید. همینطور گیاه دارویی که میتونه به درد معده کمک بکنه شیرین بیان هست. برای تقویت معده، کاهش اسید معده و رفع دلدرد و دلپیچه 1 ربع قبل از غذا عصاره شیرین بیان با مقداری آب جوش ولرم بنوشید و پس از غذا 1 استکان عرق بومادران بنوشید. همینطور پس از مصرف غذاهای سنگین و گوشتی عرق زنیان بخورید. برای اینکه پس از غذاهای سنگین و گوشتی دچار احساس سنگینی معده نکنید، میتونید بلافاصله پس از غذا مقداری عرق زنیان بنوشید. همراه غذاهای گوشتی سماق مصرف کنید. برای اینکه دچار درد معده نشید حتما همراه با غذاهای گوشتی سماق مصرف کنید. همینطور سعی کنید در وعده‌های غذایی خودتون از سبزیجات تازه بیشتر مصرف بکنید. مصرف سبزیجات به دلیل خواص فراوان بسیار مفیده. مصرف سبزیجات تازه همراه غذا سبب سم‌زدایی بدن، بهتر شدن حرکات دودی شکل روده و جلوگیری از بروز یبوست میشه. برای تقویت معده با روغن سیاه دانه معده ایتان را ماساژ بدهید. همینطور میتونید از دمنوش‌های زیر هم استفاده بکنید. برای تسکین اعصاب معده از دمنوش‌های بابونه، گل گاو زبان، سنبل تیب،
بادرجویه و افسنتین استفاده کنید. برای تهیه این معجون مقداری مساوی از این گیاهان را با هم ترکیب کنید و روزانه 3 لیوان از آن بنوشید. تقویت معده و دستگاه گوارش، رفع سردی، ترشی و زخم معده، نفخ و دلدرد میتونید از دمنوش‌های زیره سبز، آویشن، نعنا، کاکوتی، رازیانه، شیرین بیان، زیان و بومادران استفاده کنید. همینطور برای رفع دلدرد، دلپیچه و نفخ 1 لیوان آب جوش را با 3 قاشق غذاخوری عرق نعنا، 1 قاشق غذاخوری گلاب و 1 قاشق مرباخوری بارهنگ مخلوط کرده و میل کنید. همینطور برای افراد دچار مشکل ریفلاکس معده یا ترش کردن معده میتونید 1 قاشق غذاخوری از گیاه نعنا فلفلی با 1 لیوان آب به مدت 10 دقیقه دم بکنید و این دم کرده را به مقدار نصف لیوان قبل از وعده نهار و شام بنوشید. همچنین برای حل مشکل دلپیچه میتونید که از 1 سیب استفاده کنید. اول پوست سیب را کاملا بگیرید، آن را رنده بکنید و صبر بکنید رنگش قهوه‌ای بشود. مصرف این نوع سیب مانند آب روی آتش عمل می کند و باعث می شود که از شر دلپیچه خلاص بشید. همینطور از خوردن زردآلو به ویژه صبح ناشتا یا پس از صرف غذای سنگین خودداری کنید، زیرا باعث دلپیچه میشه. همینطور مصرف زیاد انگور و زیاده روی در مصرف مواد غذایی با طبع سرد نیز از جمله مهمترین دلایل ایجاد دلپیچه و حتی اسهال ساده است. همینطور بد نیست بدانید در گوجه فرنگی های سبز و نارس ماده‌ای به نام سولانین وجود داره که سمی است و باعث ایجاد مسمومیت و دلپیچه میشه، در حالی که متاسفانه خیلی از خانم‌ها با گوجه فرنگی سبز یا همون کال ترشی درست میکنند و سلامت خود و خانوادهشان را به خطر میاندازند. اگه دلپیچه از جمله علائم بیماری‌های گوارشی مثل عدم تحمل لاکتوز، عدم تحمل گلوتن، التهاب پانکراس، اندومنیزیون، زخم‌های گوارشی، سنگ کیسه صفرا یا کلیه، سندروم روده تحریک‌پذیر و غیره باشد، باید حتما به یک پزشک متخصص مراجعه کنید. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اونو به دوستان و خویشاوندان خودتون هم معرفی کنید و همینطور فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم بازدید کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.